شعبه وزارت کارهای داخله در شهرک نورک با عریضه مرد 55 ساله ساکن جماعت دیوات پول سنگین شهر مذکور مراجعت نموده است که اولهای ماه ایون سال 2021 شخص نامعلوم با راه پنهانی از تل و تپه های دیهه قبیل دو سر چارپای کلان شاخدار را دزدیده از جای حادثه غیب زده است. ضرر رسانیده شده 10,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 39 ساله ساکن جماعت دیهات پول سنگین امین شهر با گمان صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اینچنین ضمن گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مردان 35، 36 و 53 ساله ساکن جماعت دیهات ورزاب قلعه نویه ورزاب همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شدند. نامبردگان 28 اکتبر سال 2021 با راه پنهانی به مؤسسه دولتی تعلیمی کالج کوهی به نام یوسفوف واقع در کیلومتر 34 نویه ورزاب درآمده یک عدد دستگاه آبکشی و دیگر تجهیزات را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرر رسانیده شده 127,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. از روی این حادثه ها تفتیشات ادامه دارد.